شاید باورت نشه تو سریال پنگوئن ساخته جدید HBO کلی نکات آموزشی کسب و کار، استراتژی‌ها و ترفندهای بیزینسی نهفته است. برای اینکه بخوای همشون رو بدونی تو این اپیزود با من همراه باش. Trust me, it's just the beginning. سلام علیکم، امیدوارم که خوب باشید. من مانوئل هستم. تو این کانال در مورد استارتاپ‌ها و کسب و کارهای اینترنتی صحبت می‌کنم. اگه به این مفاهیم علاقه‌مند هستی حتما کانالمو سابسکرایب بکن، زنگوله کنارش هم بزن تا هیچ ویدئویی رو از دست ندی. خب برمیگردیم به سریال جذاب پنگوئن، ساخته جدید HBO که اتفاقا همین یک هفته اخیر تموم شد. قسمت 8مش منتشر شد و خیلی سر و صدا کرد و میتونیم بگیم یکی از اسپیناف های سریای بتمن و حالا شخصیت های دی سی به حساب میاد و به نظرم یه سریال خیلی خوش ساخت و خوبی بود که میتونست تو هر قسمتی شما رو درگیر بکنه. بازی خیلی خوب کالین فارل در نقش پنگوئن خیلی به چشم می اومد و اتفاقا کلی نکاتی که میخوایم در موردش صحبت کنیم از همین فارل عزیز یا پنگوئن هستش که به قول خودش آز خب خیلی علاقه به گفتن پنگوئن نداره، به خاطر همین سعی میکنیم از آز استفاده بکنیم توی ویدیو برای احترام به شخصیت پنگوئن. به خاطر همین حتما با من همراه باشید توی ویدیو تا ببینیم چه چیزهایی میتونیم از این سریال یاد بگیریم. خب نکته اولی که در مورد سریال پنگوئن خیلی تو چشم زد و میتونستی ازش یاد بگیری بحث مدیریت روابط هست. خب این آدم ابتدای فعالیت هیچ کسی نبود دیگه، راننده سوفیا بود، حالا بر اساس اتفاقاتی اومد و رسید به این جایگاهی که وجود داره. با کشته شدن اون پسر اصلی خانواده خودش حالا میتونست شهر رو تصاحب کنه به قول معروف یه جورایی و سعی کرد با هر خانواده‌ای و با هر دار و دسته‌ای بر اساس نیازی که دارن و بر اساس اون دیدی که دارن باشون دیل بکنه. با مارونیا، با فالکون‌ها یا با دار و دسته‌های مختلف سعی کرد دقیقاً اون چیزی که میخوان رو بهشون بده، همون ارزش پیشنهادی که ما دلیلی که آدم‌ها باید به توجه کنن. اومد از تک تک آدم‌ها به نفع خودش استفاده کرد و به نفع اون تاجگذاری خودش استفاده کرد. Ma? I'm gonna take care of you, Mark. You know that, right? نکته دوم، اما شخصیت آز خیلی خوب پرداخته شده بود، شخصیت پنگوئن و مدیریت بحران این آدم بود. یعنی یکی از مهمترین مهارت‌های نرم رهبرا مدیریت بحران هستش و این ذاتاً این آدم میتونست مدیریت بحران بکنه و انعطاف پذیر باشه. یعنی تو شرایط مختلف میتونست قشنگ بازی رو برگردونه. حالا اون زمان که خانواده مارونی اومدن میخواستن بگیرنش، اون قسمتی که قارچا رو از دست داد، توی ناامیدی اون مترو رو پیدا کرد، اون قسمت پایین حالا شهر رو پیدا کرد، اونجا کارگاه ایجاد کردن براش، حالا تونست طریق توسعه بکنه و کلی مثال دیگه که میتونیم در مورد آز بزنیم. این شرایط مدیریت بحرانش رو خوب تونست نشون بده. نکته سوم این که بیزنسمن خوبی هم بود، یعنی استراتژی رشد رو میدونست. ما تو یکی از اپیزودا که اینجا میتونید ببینید در مورد استراتژی رشد پلتفرم‌ها صحبت کردیم. یکی از استراتژی‌ها میشه سیدینگ استراتژی، یک استراتژی جذاب گفتم. حالا مثال اونجا بحث ساقی مواد رو هم اونجا زدم، دقیقاً اینجا هم همین اتفاق افتاد. توی یکی از قسمت‌ها آز برای اینکه اون مواد جدیدش رو می‌خواست پخش بکنه، حالا دیده بود که خب اون خانواده مارونی و خانواده فالکونا اومده بودن، البته جیگانته فکر کنم دیگه فالکونی نبود تو استیج. اون زمان میخواستن بازار رو بگیرن، یعنی داشتن رعب و وحشت ایجاد میکردن، حالا میخواستن انحصار ایجاد کنن. کاری که انجام داد اومد اعلام کرد که کل شهر رو بیان مواد رایگان پخش بکنن. خب قاعدتا این از نظر ابتدایی خب هزینه بسیار زیادی داشت و یه دیوونگی به حساب می اومد، اما کاری که این انجام داد کل شهر رو این مواد رو پر کرد و تقاضا ایجاد کرد و اون استراتژی سیدینگ استراتژی به نحو اصلا تونست اونجا اجرا بکنه. عملا آدم ها تو فاز اول میتونستن از موادشون رایگان استفاده کنن، دیگه هم اون مشکلات انحصار ایجاد نمیشد، چون دیگه اون پخش کننده مواد این کار انجام ندادن که بیان خیر اونو بکشن بگیرن یا مثلا
زهر چشمی از اون خانواده، از اون دسته های کوچیک بگیرن اون دوتا خانواده بزرگ. به خاطر همین اینجا این استراتژی بسیار خوب کار کرد و تونست یه رشد خوبی رو تو اون بازه داشته باشه. یه اتفاق دیگه هم که توی سریال افتاد، مخصوصا تو قسمت آخر نمود پیدا کرد، این بود که تونست روابط عمومی بزرگ ایجاد بکنه. این مدیریت ارتباطات درستی انجام داد. با نماینده مجلس فکر کنم شروع کرد به لابی کردن، بهش یه سری پیشنهادات داد، ارزش پیشنهادی، و اون رو اومد کلا فرایند رو و تمام اتفاقات شهر رو قشنگ پلان کرد و همه رو اومد سوق داد به یه سمتی که حالا سوفیا مثلا تمام این کارها زیر دست سوفیا بدبخته که این دفعه دوباره به مشکل برمیخوره، برای که باز دوباره همه کازگوزه رو روی این بنده خدا شکستم. اما اومد کل به قول معروف رسانه، کل مدیا در مورد اتفاقات صحبت کردن و دقیقاً چیزی که آز میخواست. یعنی اومد یک کمپین پیار خوبی رو شکل داد و کل شهر رو برخلاف سوفیا روند و کلا سیستم رو به هم زد. نکته بعدی، این آدم سخنران خوبی بود، یعنی سخنور خوبی و میدونست دقیقاً چه چیزی رو صحبت بکنه. خب یکی از بولدترین سکانس های این سریال سکانس این هستش که رفت با سردسته اون خلافکارا صحبت کرد و اتفاقی که افتاد اینه که اومد خودش رو یک لول آورد پایین، یعنی از نگاه بالا و پایین به داستان نگاه نکرد و از یک لول خودش رو دقیقاً اون چیزی که میخواستن رو بهشون دلیور کرد. اما روی صحبتشون به صورت خاص خود سردسته ها نبودن. همونجور که تو قسمت آخر توی ماشین به سوفیا گفتیم که خب نفرات دوم مد نظر هستن، اینجا نفرات دوم رو باید ما تارگت قرار بدیم. دقیقاً میدونه سگمنت صحبتش کیه، دقیقاً با کی کار داره و دقیقاً اون نکات رو به صورت غیر مستقیم به اونها اشاره کرد. همون بحث همدلی که ما این پسی که داریم صحبت میکنیم اینجا واقعا نمود پیدا کرده و دقیقاً اون چیزی که اون معاونه نفرات دوم اون سردستا میخواستن رو بهشون داد و دقیقاً صحبتش این بود که اوکی، ما که نفر دومی هیچ وقت دیده نمیشیم و الان وقت اینه که ما بیایم بالا. و هم دیدید که یه سکانس خیلی جذاب که همه نفرات دوم رئیساش رو به هر شکلی ممکن داشتن قتل عام می‌کردن و این اتفاق واقعا این سخنوریه، این دقیقاً همزاد پنداریه، هنر متقاعد سازیه، یه نکته بسیار مهمی که توی شخصیت پردازی آز بسیار بسیار مورد توجه قرار گرفته. Our names are gonna live forever. To take him back got them. اما نکته بعدی بحث مدیریت ریسکشه. یعنی اومد تمام پارامترهایی که برای خودش ریسک ایجاد میکرد رو شناسایی کرد و یکی یکی حذفشون کرد. یکی از بولدترین مدیریت ریسکش اون کشتن بنده خدا ویکتوره. واقعا چرا؟ یعنی چون خودش رون استراتژی نفر دوم تمرکز کرده بود و رشد کرده بود، نمیخواست نفر دومی رشد بکنه و ببینید این ریسک رو چجوری شناسایی کرده و چجوری نابودش کرده. و البته ما حالا نمیگیم که حالا شما ببینید کی داره رشد میکنه بکشیدش، دلیل نمیشه شما جانشین پروری نکنید یا مدیریت استعدادها توی تیمتون انجام ندید. اینجا بحث اینه که یک ریسک رو شناسایی کرد برای خودش و اون رو مدیریت کرد، یعنی ریسک رو حذف کرد. اینقدر از آز صحبت کردیم، یکم در مورد سوفیا صحبت بکنیم. سوفیا کلا شخصیت پردازی جالبی داشت و آدم میتونست باهاش همزاد پنداری بکنه، نه منفی بود نه مثبت، یعنی نمیتونستی ازش بدت بیاد نه خوشت بیاد، یعنی یه چیز وسطی بود و به نظرم جالب بود. کلا شخصیت هم آز و شخصیت سوفیا همین ویژگی رو داشتن. اما در مورد سوفیا مهمترین اتفاقی که رقم زد به نظر من و جالب بود زمانی بود که اومد کل خانواده رو کشت و خودش موند و یک خانواده، یعنی یک تجهیزات و یه تیم و کلی منابع، اما دسترسی بهش نداشت. چند تا کار مهم انجام داد. یکی که جانی رو زنده نگه داشت، برای این نبود که عاشق چش ابروش بود یا می‌خواست ازش انتقام بگیره، چون کلید ورود به این امپراتوری دست جانی بود، به خاطر همین حتما باید اون رو نگه می‌داشت و مشروعیت می‌گرفت ازش. یعنی این داستان مشروعیت برای تیم خیلی مهم هست. شما مثلا به عنوان یک رهبر جدید وارد یک تیم میشید، همه اون رهبر قبلی رو
خب ستایش میکنن و ازش پیروی میکردن، اینکه با شما همراه بشن بسیار بسیار کار سختیه. اتفاقی که افتاد تونست اون مشروعیت اولیه رو ایجاد بکنه، تماس اولیه رو با تیم برقرار بکنه، چیزی که دقیقاً میخواستن رو بهشون دلیور کرد، دقیقاً باشون همزاد پنداری کرد و اون ارزش پیشنهادی خوبی داد. اینجا گفت آقا من پول به شما میدم، اون چیزی که میخواید رو به شما میدم و دیگه خبری از نگاه بالا پایین و این داستانا نیست. ولی اینجا یک مانعی براش وجود داشت دیگه، یه مانعی مثل به اسم همون جانیه وجود داشت و همونجا هم کشت، هم زهر چشم گرفت از اون اعضای تیم و هم تونست اونا رو حالا با 2 تا پارامتر، یکی ترس و یکی پول همراه بکنه و هر دو توی این خانواده، یعنی تو دار و دسته های مافیایی، این کاملا تعریف شده است. 2 تا ارزش پیشنهادی، اون رهبر هر چقدر این 2 تا رو داشته باشه، یکی ترس و یکی پول، هر چی هم باشه اون اعضا حمایتش میکنن. بخاطر این کار خوب سوفیا رو اینجا شاهد بود. و یک کار خوب دیگه هم که سوفیا انجام داد توی مواجهه پنگوئن و مادرش بود و اومد یک بستری رو فراهم کرد. ابتدا فهمید که مادرش چه کار کرده و اصلا کلا ریشه تمام مشکلات رو پیدا کرد، اما خودش مستقیما با آز در نیفتاد، یعنی وارد درگیری باهاش نشد یا نکات مهم رو خودش بهش نگفت. سعی کرد این دوتا رو با هم فیس بکنه، تحت فشار قرار بده آز رو و دقیقاً شخصیت آز رو کنار مادرش که مهمترین شخصیت براش تو زندگی و همش تایید اون رو میخواد قرار داد و واقعا اون سکانس یکی از مهمترین سکانس ها و بهترین سکانس های سریال به حساب میاد. قشنگ در اومد کاره و این دقیقاً اون قدرت سوفیا رو داره نشون میده که دقیقاً تونست این دوتا رو در کنار همدیگه قرار بده و این هم یکی از نکات مهم شخصیت سوفیا به حساب میاد. خب اینم از بررسی سریال پنگوئن. امیدوارم خوشتون اومده باشه. سعی کردم یه نگاه متفاوتی به این سریال داشته باشم، نگاهی که توی شاید یوتیوب نباشه و خب از نگاه بیزینسی و تخصصی که دارم اومدم سریال رو به عنوان یک بیننده معمولی تحلیل کردم، قسمت‌های بیزینسی و نکات ارزشمندی که میتونستیم توی کار خودمون به دستش بیاریم، استفاده کنیم ازش و شاید شبیه سازی کنیم توی بیزینس خودمون. اگر دوست داشتید این اپیزودو و دوست دارید این ادامه دار بشه، سریال ها فیلم های مختلف رو از نگاه بیزینسی بررسی بکنم، حتما برای من این کامنت بکنید، نظرتون رو به من بگید. اگه خودتون هم یه نکته‌ای رو دیدید که من جا انداختم حتما بنویسید که دیگران هم ازش استفاده کنن. دمتون گرم که تا الان با من همراه بودید. اگه علاقه‌مند به حوزه استارتاپی هستید حتما سابسکرایب بکنید. حوزه کسب و کارها، فروشگاه آنلاین، پیج‌های اینستاگرام، هر چیزی، هر کسی که با کسب و کار سر کار داره، این کانال و مفاهیم و آموزشاش بهش خیلی کمک میکنه. دمت گرم. امیدوارم که تو اپیزودهای دیگه ببینمت.